قرن 7 هجری، جهانی که 1000 سال تمدن، هنر و دانش را روی دوشش حمل می کرد، ناگهان زیر ضربه یک طوفان سهمگین فرو ریخت. مغول‌ها رسیده بودند نه به عنوان یک لشکر مهاجم، بلکه به عنوان یک طاعون انسانی که پشت سرشان هیچ چیز باقی نمی‌گذاشتند. نه شهر، نه مزرعه، نه کتابخانه و نه آدمیزاد. در سال 656 هجری قمری بغداد سقوط کرد. دارالعلم، شهر فیلسوفان و دانشمندان، در چند روز خاموش شد. رودخانه دجله چنان سیاه شد که مورخان نوشتند آب از مرکب کتاب‌های سوخته به رنگ شب درآمد. این فقط یک فتح نبود، این پایان یک دوران. اما درست در لحظه‌ای که همه چیز سقوط می‌کرد، در جایی که شاید کمتر کسی فکرش را هم می‌کرد، قوم و سرزمینی بودند که قرار نبود آرام بایستند و نظاره کنند. در دل زاگرس، در صخره‌های سخت و کوه‌های سر به فلک کشیده، مردمانی زندگی می‌کردند که از روزگار باستان به استقلال و جنگاوری شهره بودند. لرها. وقتی مغول‌ها نزدیک شدند، آنها فقط یک انتخاب داشتند: تسلیم یا مقاومت، و لرها انتخابشان را کردند. زمان هجوم مغول‌ها لرستان تحت حکومت اتابکان لر کوچیک بود. این سلسله محلی از زمان سلجوقی توی اون منطقه قدرت داشت و برعکس خیلی از حکومت‌های دیگه ریشه‌دار، مردمی و مستقل بود. پایتخت اونا توی خرم‌آباد بود، جایی که بین دو دیواره سنگی قلعه فلک الافلاک مثل یه نگهبان باستانی شهر رو زیر حمایت خودش گرفته بود. اتابکای لر کوچیک چند تا ویژگی مهم داشتن. اول اینی که اونا زاگرس رو مثل کف دست خودشون میشناختن. هر دره، هر گردنه، هر گدار کوهستان براشون عین خطهای کف دستشون شده. دوم اینکه ارتششون سبک و چابک بود. جنگجوهایی که با سرعت برق از یک کوه به کوه دیگه میرفتن. و سومی، شاید هم مهمترینش، روحیه استقلال طلبی بالایی داشتن. حمدالله مصطفی توی کتاب تاریخ گزیده در موردشون گفته مردمان این بلاد هرگز به آسانی زیر بیرق بیگانه نروند. همین ویژگی‌ها باعث شد لرستان نه فقط تسلیم نشه، بلکه دوران مغول رو تبدیل به یکی از پرتنش‌ترین سالهای تاریخ اون منطقه بکنه. توی اکثر منابع ایلخانی اومده مغول‌ها برای تثبیت کنترلشون به ایران نیاز داشتن مسیرهای غربی از بغداد تا همدان و فارس رو تحت کنترل خودشون بگیرن. اما لرستان دقیقاً وسط همین مسیر. وقتی دستای مغول وارد منطقه شدن، مقاومت‌هایی رو دیدن که هیچ جا تجربه نکرده بودن. راه‌ها جلوشون بسته شد، به کاروان‌هاشون حمله کردن، پیام‌رسان‌های مغول یهو ناپدید شدن و دره‌ها تبدیل به کمینگاه لشکرهای لر شد. توی حبیب السیر اومده لرها در کوهستان چون سایه اند و چون باد ناپدید می شوند. همین ضد حمله‌های کوچیک اما مداوم برای مغول‌ها یه معنی داشت: وقت سرکوب کامل این منطقه رسیده. الان وقتش ویدیو رو لایک و کانال رو سابسکرایب کنید تا ببینیم چه اتفاقی برای لرستان افتاد. هولاکو خان یه سپاه بزرگ رو با فرماندهی معروفترین سردارای خودش روانه کرد. این سپاه یه مأموریت مشخص داشت: مطیع کردن لرستان. توی منابع اومده این سپاه سوار نظام زره‌پوش، تیراندازای ماهر و گروهی از سربازای چینی و قز رو همراه خودش داشت. اما کوهستان رحم نمی‌کنه. وقتی سپاه مغول وارد لرستان شد، همون اول فهمیدن که توی زمین اشتباهی قدم گذاشتن. دره‌ها اونقدر تاریک شده بودن که دیدن حتی یه قدم جلوتر
غیر ممکن شده. باد بین صخره‌ها زوزه می‌کشید. سربازای مغول دور آتیش نشسته بودند تا اینکه اولین تیر از یه جای نامعلوم شلیک شد. بعدی و سربازای مغول همه جا رو میگشتن اما دشمن رو نمیدیدن. اول خیال میکردن یه حمله کوچیکه، اما کم کم فهمیدن این تازه شروع ماجراست. لرها از 3 طرف حمله کردند، از بلندی‌ها، پشت سنگ‌ها و حتی از مسیرهایی که مغول‌ها اصلاً فکرش هم نمی‌کردن کسی بتونه از اونجا رد بشه. اسبای مغول توی مسیرهای باریک گیر کردن، صف‌هاشون از هم پاشید، تیراندازاشون نمیتونستن از پایین به بالا شلیک کنن. توی تاریخ گزیده اومده سپاه مغول در کوهستان پریشان شد و سرگروه آنان به قتل رسید. توی همون نبرد فرمانده سپاه مغول کشته شد. بازمونده ها فرار کردند. لشکر اول شکست خورد. این یه اتفاق معمولی نبود. تعداد جنگایی که مغول ها تو شکست خورده بودن به انگشتای یه دست هم نمیرسید، ولی حالا توی لرستان زمینگیر شده بودن. بعد از مرگ هولاکو پسرش آباقا خان حکومت رو به دست گرفت. روایت ها میگن وقتی خبر شکست سپاه اول به گوشش رسید شدیداً خشمگین شد. توی روزت و صفا اومده آباقا فرمود تا سپاهی تمامتر و فزونتر فراهم آورند. سپاه دوم بزرگتر بود، مجهزتر بود و با فرمانده های خونسرد و با تجربه تر فرماندهی میشد. این دفعه هدف فقط تنبیه نبود، هدف نابودی کامل لرستان بود. اما لرستان هم آماده تر شده بود. توی رأس اونا فرماندهی بود که اسمش توی منابع زیادی اومده، اتابک افراسیاب، مردی که به گفته تواریخ در فنون جنگ کوهستان استاد بود. سپاه دوم وارد لرستان شد، اما این بار لرها منتظر موندن تا مغول‌ها بیشتر وارد گردن‌ها بشن. به محض ورود مغول‌ها به تنگه دره‌های اطراف پر از جنگجو شد. صدای شیپورها توی کوهستان پیچید، سنگ‌ها از بالا غلتیدند و تیرها مثل بارون به سر مغول‌ها ریختند. توی منابع اومده لرها از سنگ‌اندازهایی استفاده می‌کردند که توی صخره‌ها کار گذاشته بودند. اما اتفاقی که بعدش افتاد نشون میده لرها از قدیم جنگجو بودن و پای ثابت ارتشای ایران. گروهی از لرها وانمود میکردن که شکست خوردن و عقب نشینی میکنن. مغولا شروع به تعقیبشون کردن و درست جایی که مسیر باریکتر و خطرناکتر میشد از 3 طرف محاصره میشدن. توی تاریخ لرستان اومده لرها راه ها رو به مغول‌ها بستن و سپاه دشمن رو بدون تدارکات گذاشتن. اگر یه ارتش مغولی تدارکات نداشت عملا نیمه فلج. اما بشنوید از بلایی که سر سپاه دوم مغول‌ها اومد. مغول‌ها ذاتاً دشت‌نشین بودن و مسیریابی توی کوهستان رو بلد نبودن. همین باعث شد توی کوهستان‌های لرستان گم بشن. بعضیاشون از سرما و گرسنگی مردند و بعضیاشون هم اسیر شدن. بالاخره بعد از چند روز نبرد سپاه دوم هم شکست خورد و این بار شکست خیلی سنگین‌تر. بعد از این 2 شکست مغول‌ها به این نتیجه رسیدن هزینه فتح کامل لرستان بسیار بیشتر از سود است. به همین خاطر لرستان نیمه مستقل باقی موند. یعنی درسته توی سرزمینی بودن که اون زمان به دست مغول‌ها افتاده بود، اما دیگه کسی کاری به کارشون نداشت. اتابک‌ها حکومت خودشون رو حفظ کردند. ایلخانی‌ها از دخالت توی منطقه کلاً صرف نظر کردند و لرستان تبدیل شد به تنها منطقه مهم داخلی که مغولان نتونستن تسخیرش کنند. خاندمیر توی حبیب السیر می‌نویسه مردم لرستان به شجاعت و کاردانی در کوهستان‌ها معروفند و کسی که با ایشان درگیر شود ایمن باز نگردد. اما تمام داستانی که تا الان گفتیم رو میشه توی چند جمله خلاصش کرد. قوم لر در کوهستان‌های سخت جلوی بزرگترین ماشین جنگی تاریخ ایستاد و موفق شد.